دختر فاحشه بچه پاک دامن نکاح درست نمیشد. بچه زیناکار دختر پاک دامن بگیرد نکاح درست نمیشد. الله سبحانه در سوره نور در آیات 26 میگوید الخبیثات للخبیثین والخبیثون للخبیثات والطیبات للطیبین والطیبون للطیبات اولئک مبرؤون مما یقولون لهم مغفرة و رزق کریم. الله سبحانه و تعالی میگه که دخترای فاحشه برای بچهای فاحشه است. یعنی دختر فاحشه حق نداره که بچه پاک دامن بگیرد. رنگ خودش بچه بگیرد، یک فاحشه بچه را بگیرد. خب والخبیثون للخبیثات، بچه های زیناکار باید دختر زیناکار را بگیرد. و حق نداره دختری پاک دامن بگیرد. اینا بعضی بچه ها زینا کرده میگیرن، صدا دختر کردی، بعد من میگه بو بشام برای از زنی پاک دامن است بگیرم. من میگم بچه‌م برای از زیناکار بگی، برای که تو زینا کرده گشتی.